الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه 12 از آموزش کلمه توحید لا اله الا الله، لا معبود بحق الا الله، نیست معبودی بر حق بجز الله می باشد. البته در حلقه های گذشته که 11 حلقه به ما سپری گشت، به حمد الله رب العزة والجلال به شما معنای کلمت التوحید و اون معنایی که اهل بدعت به کلمت التوحید قائلند و این چنین رکن اول و دوم نفی و اثبات و مسائلی که تعلق به کفر بالطاغوت هست و این چنین محمد رسول الله رکنش دو رکنش که غیر رکن لا اله الا الله است، ایمان بر رسالت و به عبودیت رسول الله صلی الله علیه و سلم و این چنین دیگر احکام هایی که به این دو شهادتین تعلق داشت. اما از این حلقه بعد بارک الله فیکم ان شاء الله ما در موضوع شروط کلمه توحید لا اله الا الله صحبت خواهیم کرد. کلمه توحید لا اله الا الله دو رکن دارد، چگونه که به شما بیان گشت، و این چنین محمد رسول الله دو رکن دارد، چگونه که این چنین به شما بیان گشت. اما غیر از این دو رکن این چنین 7 شرط دیگر دارد. در حقیقت شرط هایی که این کلمه لا اله الا الله دارد این چنین این شرط های محمد رسول الله هست. یعنی کلمه لا اله الا الله و محمد رسول الله، لا اله الا الله دو رکن دارد و محمد رسول الله دو رکن دارد. هر دو این رکن ها از همدیگر فرق دارد و علاهیده خاصی خود است. اما شرط هایی که ما به شما ذکر میکنیم، این شرط هم شرط لا اله الا الله و هم شرط محمد رسول الله دو شهادتین می باشد. بارک الله فیکم. یکی از علمای اهل سنت و الجماعت حافظ الحکمی حفظه الله این 7 شرط را در 2 بیت ذکر کردند در کتاب سلم الوصول. می گویند و بشروط 7 قد قیدت و بشروط 7 قد قیدت وفي نصوص الوحي حقا وردت فإنه لم ينتفع قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحبه. يعني لا اله الا الله به شروط 7 گانه مقید شده است، قید شده است میگن، و این شروط 7 گانه در نصهای وحی یعنی در قرآن و سنت در حقیقت حق است که وارد شده است. فانه لم ينتفع قائلها، یعنی لا اله الا الله به گوینده اش فایده نمی بخشد، منفعت نمی بخشد. بالنطق الا حيث يستكملها، با نطق به انسان فقط یک نطق لا اله الا الله گوید هیچ فایده نمی باشد، مگرم بجز این که شما شرطهاش را رکنهاش را بجا بیاورید. یعنی کسی لا اله الا الله بگوید شرط و رکن لا اله الا الله را بجا نآورد، لا اله الا الله به این گوینده اش هیچ فایده نمی بخشد، منفعت نمی بخشد. این 7 شرط چیست؟ العلم، دانستنی علم داشتن در کلمه شهادتین لا اله الا الله محمد رسول الله و یقین و قبول، انقیاد
صدق، اخلاص، محبه. و الله همه شما را به محبتش توفیق بدهد. بارک الله فیکم. پس این شرط، این شروط 7 می باشد. شروط لا اله الا الله محمد رسول الله 7 است. العلم، علمی که ضد جهل است، جهل را نابود بکند. یقینی که شک را نابود بکند. قبولی که رد را نابود بکند. انقیادی که ترک را نابود بکند. صدقی که دروغ و کذب را نابود بکند. اخلاصی که نفاق را نابود بکند. محبتی که بغض و عداوت را نابود بکند. ضدش، هر یکش ضدش را نابود بکند. بارک الله فیکم. و البته علمای دیگر نیز این شروط را بیت کرده، ذکر کردند. چگونه که شیخ سلیمان ابن سحمان در بینهایت ابیات دور و دراز این مسائل را ذکر کردند که پیش از گرفتن و تعلیمی و شرح و بیان دادن هر یک این شروط لا اله الا الله این ابیات ها را ذکر میکنیم. و این چنین علمای از علما باز یک بیت زیبای را در بیان شروط لا اله الا الله ذکر کرده اند. میگویند شروط هذه الكلمة 8، شروط هذه الكلمة 8 فلتعها كل قلوب واعية، الكفر بالطاغوت فاجف غيا، والعلم إثباتا بها ونفيا، ثم اليقين نابذا للشك، بعد القبول منقضا للترك، فالانقياد ظاهرا وباطنا طوعا لها للامتناع بائنا. عموما این چنین بیت کمی هم دور دراز است وجود دارد. پس علمای اهل سنت و الجماعت در بیان این شروط به نهایت عنایت گذاشتند، اهمیت دادند و مختصر کردند، در ابیات ها ذکر کردند، کتاب های خاص را نوشتند، زیرا این شروط به نهایت چیزی ضروری لا اله الا الله است. حقیقت این شرط ها و مراد از این شرط ها و مقصد ما از این شرط ها چیست؟ حقیقت و مراد و مقصد این شرط ها این است که این شرط های لا اله الا الله به ما میفهماند که اسلام، دین اسلام و قبول شدن عملها و داخل شدن بر جنت همه اش وابسته به همین شرط است. یگان عبادت درست و صحیح نمی گردد مگرم با همین شرط ها. وقتی که این شرط ها به جان آمد حتی عبادت صحیح نمی گردد. وقتی که شرط نابود شد عبادت هم نابود می گردد. وقتی که شرط به وجود آمد عبادت هم صحیح درست است. این شرط ها، مقصد از بیان این شرط ها این است که وقتی که همین شرط های هفتگانه در قبول اسلام انسان، در قبول یا ذکر لا اله الا الله یا در قبول عمل وجود نداشته باشد یا در انجام عمل وجود نداشته باشد، این عمل و این اسلام و این لا اله الا الله هیچ فایده نمی بخشد. چرا که این شرط های صحت است. یعنی وقتی که این شرط ها به وجود نمی آید گویا که تمام عمل انجام داده شما غیر صحیح است، یعنی صحیح و درست نیست. بارک الله فیکم. چقدر که به این شرط های هفتگانه دقت بدهید، عمل نمایید، بفهمید و بیاموزید، همان قدر قبول شوی عمل شما در نزد الله زودتر و خوبتر است و همان قدر ایمان و اسلام شما قوی خواهد شد و همان قدر جنت در آمدن و به جنت داخل شدن شما آسان خواهد شد. و اما چقدر که فهم شما نسبت این شرط های هفتگانه پایین برود، شما در این شرط های هفتگانه جهالت را بر خود اختیار بکنید، یعنی از معنی و از این شروط هفتگانه بیخبر باشد، همان قدر ایمان شما ضعیف خواهد شد، اسلام و ایمان شما ضعیف خواهد شد، همان قدر قبول شوی اعمال شما ضعیف خواهد شد. اگر تماما انسان این شرط های هفتگانه را اجرا نماید،
در این حالت یعنی وقتی که ضد این شرط های هفتگانه زندگی بکند، مخالف این شرط های هفتگانه صحبت بکند، عمل نماید، پس در این حالت حتی اسلامش نابود شده است. بارک الله فیکم. یعنی مقصد از این که ما شرط های هفتگانه میگیم، مقصد این نیست که شما از یاد بکنید این شرط های هفتگانه را مثلا به ترتیب از یاد بکنید: علم، یقین، قبول، انقیاد، صدق، اخلاص، محبت و غیر ذلك. یعنی شما مقصد ما حفظ کردن این نیست. البته حفظ کنید خوب است، خصوصا طالب علمان باید حفظ دانند، به هر یکش دلیل دانند. اما مردم عادی مسلمان باید چگونه داند؟ باید معنی این سخن را فهمد، باید عموما همین 7 شرط را بجا بیاورد. بارک الله فیکم. پس این شرط های هفتگانه فقط تعلق به لا اله الا الله ندارد، ببینید، بلکه تعلق به اسلام، تعلق به ایمان، تعلق به قبول شوی عمل، تعلق به داخل شدن انسان به جنت، تعلق به صحیح شدن تمام عبادت ها دارد. یعنی تمام عمل ها وابسته به همین 7 شرط است. اما چرا این شرط را فقط به لا اله الا الله ذکر کردند؟ زیرا لا اله الا الله اصل و مغز اسلام است، رکن اولی اسلام است و بزرگترین کلمه اسلام است و به خاطر همین کلمه و تحقیق همین کلمه تمام انسان ها به این دنیا آمده است. و کسی که 7 شرط را در بالای لا اله الا الله تطبیق میکند، در تمام جایها ان شاء الله، در تمام قسم های اسلام گویا تطبیق کرده است. بارک الله فیکم. پس این کلمه لا اله الا الله گفتیم 7 شرط دارد و اما این 7 شرط تنها به کلمه لا اله الا الله تعلق ندارد، متعلق به دیگر احکام و مسائل و جانب شریعت هم دارد. پس اولا اگر بگویم به شمار به ترتیب بگویم که اولین تعلقی که این شرط ها دارد به کلمه توحید لا اله الا الله است. و البته به همین کافی نیست، بلکه تعلق به 3 نمود توحید است. یعنی این شرط های هفتگانه تعلق به توحید الوهیت دارد و این چنین متعلق توحید ربوبیت است و متعلق اسماء و صفات است. یعنی وقتی که کسی میگوید که من توحید الوهیت را، توحید یگانگی الله سبحانه و تعالی در عبادت، یعنی یگانه پرستیدن الله در عبادت را توحید الوهیت میگن. در این نمود توحید وقتی که میگوید که من حقیقتا خوبم این نمود توحید را تحقیق کرده ام، بجا آورده ام، باید 7 شرط را بجا بیاورد. اگر خواهید که توحید الوهیت شما، توحید ربوبیت یعنی توحید الله سبحانه و تعالی، یگانگی الله در آفرینش، در رزق دادن، یا که توحید الله سبحانه و تعالی، یگانگی الله در نامهایش و صفاتهایش، اگر خواهید که در این 3 قسم توحید شما پیش قدم باشید، شما تحقیق کننده توحید باشید، موحد حقیقی باشید، باید 7 شرط به وجود بیاد: علم یعنی دانستن این توحید، یقین باوری کردن، قبول کردن این توحیدها، پابرجا بودن بر این توحیدها، صدق راستین قبول کردن، اخلاص به خاطر الله سبحانه و تعالی، نفاق و این چیزها را دور کردن و به خاطر الله انجام دادن، محبت، عشق و دوستی داشتن. بارک الله فیکم. پس لازم است که انسان موحد توحید الوهیت را داند، ربوبیت را داند و به یگانگی الله سبحانه و تعالی یقین بکند و یگانه الله سبحانه و تعالی را دوست بدارد و صدق همین مسئله را در حقیقت به قلبش و به زبانش و به عملش تصدیق نماید، قبول بکند، عمل به گفته های الله بکند، اخلاص بکند سبحانه و تعالی. پس انمین را میگن که تحقیق توحید. این چونین این شرط های هفتگانه متعلق به شهادت این که محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند. یعنی ببینید این شرط های هفتگانه به لا اله الا الله متعلق است، تعلق دارد. یعنی لا اله الا الله قبول شوی است وابسته به همین 7 شرط است و این چنین به توحید الوهیت، ربوبیت، اسماء و صفات. و بعد از این دوم این شرط های هفتگانه شرطی صحیحی محمد رسول الله است. یعنی محمد رسول الله
وقتی که انسان میگوید همون وقت قبول میگردد که این 7 شرط به جا بیاورد. این 7 شرط به جا بیاید. پس ضرور است که انسان معنای محمد رسول الله را داند، یعنی علم داشته باشد. شرط اول این محمد رسول الله از ما چی طلبات دارد، چی مقتضا دارد، و ضرور است تصدیق کردن این محمد رسول الله، دوست داشتن محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم و قبول کردن، اخلاص، پیروی و متابعت کردن رسول الله و پابرجا بودن، یعنی عمل کردن به گفته های رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. که البته در این مسئله ما در مسئله رکن، در شرح رکنی لا اله الا الله و در شرح شروطش و غیره صحبت کردیم. و سومین جایی که لا اله الا الله به این یعنی شروط لا اله الا الله به اینجا تعلق دارد، این است که متعلق به اسلام است از جهت اصل، یعنی به اصل قبول شوی اصل اسلام این 7 شرط تعلق دارد. پس ضرور است که در اصل قبول اسلام انسان علم داشته باشد، اخلاص داشته باشد به الله سبحانه و تعالی، یقین داشته باشد، قبول داشته باشد، انقیاد و عمل نماید، محبت داشته باشد، تصدیق داشته باشد. یعنی عموما به آن چیزهایی که نص وارد شده است قرآن و سنت باید به همه اش علم و اخلاص و یقین و قبول اینها را داشته باشد. و چهارمین جایی که این شرط های 7 گانه تعلق به آنجا دارد به ایمان، یعنی این شرط ها به ایمان نیز داخل می شود و قبول شوی ایمان متوقف یا که وابسته به همین 7 شرط است. وقتی که 7 شرط به جا آمد ایمان انسان هم قبول نیست. سبحان الله، در حقیقت این بیان میکند که لا اله، یعنی این شرط لا اله الا الله 7 شرط فقط به لا اله الا الله نیست، بلکه به 4 جا تعلق دارد. اگر مختصرا بار دیگر به شما تکرار بکنیم، به لا اله الا الله تعلق دارد، توحید الوهیت، ربوبیت، اسماء و صفات، این قسم یکم. قسم دوم تعلق به شهادت محمد رسول الله، و سوم جایی که تعلق این 7 شرط تعلق دارد به اصل اسلام، و چهارمینش به اصل ایمان. یعنی همه این چیزهای ذکر کرده ما، لا اله الا الله، توحید الوهیت، ربوبیت، اسماء و صفات، محمد رسول الله و اینچنین اسلام، قبول ایمان، همان وقت قبول میشد که این 7 شرط به جا بیاید. البته هر یک این شرط ها را در حلقه های آینده به شما ذکر میکنیم، اما حالا موضوعمون 1 حلقه، 2 حلقه، والله اعلم یا 3 حلقه در مسئله شرط میرود. شرط چیست، چی معنی دارد و بعضی مسائل یا دیگر صحبت هایی که مسئله که تعلق به شرط دارد. بارک الله فیکم. پس برادران عزیز، این شرط ها به نهایت شرط های ضرور است. به عبادت هایی که ما انجام میدهیم در این دین این شرط ها داخل می شود. ضرور است که در انجام تمام عبادت انسان این 7 شرط را به جا بیارد. علم، یقین، یعنی علم دانستن، یقین در حقیقت، صدق باوری، قوی داشتن، قبول کردن، انقیاد یعنی پابرجا با عمل بودن، صدق، تصدیق و صدق داشتن، اخلاص و این چنین محبت و دوست داشتن. بارک الله فیکم. پس همه این گفته ها دلالت می کند که این شرط های 7 گانه به نهایت شرط های ضرور است، به نهایت اهمیت و درجه و مکانت بزرگی را قائل است. یعنی من شما نباید نادیده گیریم. اما افسوس و صد افسوس که به ملت تاجیک ما این شرط ها نو رسیده ایستاده است. تمام مسلمان ها از این شرط ها شاید نو به خبر شده ایستاده باشند، اما این دلالت نمی کند که اونها از اسلام بیرون بودند. نه، البته بسیار مسلمان های ما گرچنده که مثلا با ترتیب یا که این شرط های 7 گانه را نمی دانند، اما وقتی که نظر میکنید معنای لا اله الا الله را میدانند، مقصد اسلام و ایمان و محمد رسول الله را میدانند، یقین و باوری، ایمان شدید و سخت دارند، قبول به گفته های رسول الله سبحانه و تعالی میکنند، به گفته های الله و رسولش عمل میکنند، صادق هستند و تصدیق حقیقی و ربانی کرده اند، قبول کرده اند و اهل این کلمه را دوست دارند. پس این دلالت میکند که گرچنده که اونها این شرط را نفهمیدند، اما عموما عمل کرده ایستادند. اما خوبش و افضلش برای اهل توحید این است که بدانند و بیاموزند و عمل نمایند.
انسان باید بیاموزد. برای همین است که امام بخاری رحمه الله در کتاب صحیح خود، صحیح البخاری جمع احادیث النبی مسند جمع احادیث النبی صلی الله علیه وسلم و سیرتی میگن که العلم قبل القول والعمل، علم پیش از سخن کردن و پیش از عمل کردن است. انسان پیش از اینکه یک عملی را انجام بدهد، پیش از اینکه یک سخنی بگوید، باید علم داشته باشد. بارک الله فیکم. پس مسئله دیگری که ما در این صحبت میکنیم اهمیت این شرط ها، بیان اهمیت این شرط ها. پس اهمیت شرط های لا اله الا الله به ما از آنجا بیان میگردد که این شرط ها تعلق به اصل دین دارد. عبادتی که این شرط ها را در بر نگرفته است، این عبادت صحیح نیست و قبول نیست. و این چونین لا اله الا الله، کلمه توحید، همان وقت از بنده قبول می گردد، همان وقت به صاحبش فایده و منفعت می بخشد که این 7 شرط را در بر گرفته باشد. هر کسی که شهادتین را نطق بکند و اما این 7 شرط را نداشته باشد، داخل جنت نمی گردد. زمانی که نطق شهادتین را کرد اما 7 شرط را به جا آورد، شرط های توحید را به جا آورد، داند که داخل جنت نمی شود تا همان زمانی که این 7 شرط را به جا بیاورد. پس کلمه توحید به صاحبش همان وقت فایده می بخشد که این 7 شرط به وجود بیاورد. پس صاحب شهادتین باید حق شهادتین و لوازمات لازم هایی که این شهادتین دارد و رکن شهادتین و شرط های شهادتین را باید به جا بیاورد. بارک الله فیکم. پس این شرط های 7 گانه حقیقت کلمه توحید است. یعنی از کلمه توحید، از لا اله الا الله جدا نشونده ترین چیز است. جدا کردن ناممکن است. ما این شرط ها را به یک طرف گذاریم بگیم که لا اله الا الله خودش کافی است، گوییم این نادرست است و این غلط است و این کفر است. بلکه این 7 شرط از لا اله الا الله کلمه التوحید جدا نشونده و بلکه این شرط های 7 گانه حقیقت کلمه توحید است. و این چونین از این شرط های 7 گانه حق کلمه توحید است. اون حقی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح خبر دادند، گفتند من قال لا اله الا الله دخل الجنه. یعنی کسی که لا اله الا الله بگوید داخل جنت میشد، الا بحقها. در بعضی روایات آمده است که این البته زیادت صحیح است، مگر هم با جا آوردن حق است. یعنی وقتی که کسی لا اله الا الله گفت، بعد از این باید حق لا اله الا الله را به جا بیاورد. اگر لا اله الا الله را گفت اما حقش را به جا نآورد، داخل جنت نمی شود. حق لا اله الا الله چیست؟ انا من 7 شرط است. وقتی که لا اله الا الله و محمد رسول الله شهادتین را انسان میگه، باید 7 شرط را به جا بیاورد. بارک الله فیکم. البته این سخن رسول اکرم صلی الله علیه وسلم است که از این سخن فهمیده می شود که داخل شدن بر جنت و منفعت گرفتن از لا اله الا الله محمد رسول الله این متوقف بر ان من 7 شرط است، یا که تعلق به همین 7 شرط دارد. بارک الله فیکم. و این چونین به نهایت زیاده از خاصیت‌های خاصی این شرط‌های کلمه التوحید این چونین دلالت می‌کند که اهمیت این 7 شرط به نهایت بزرگ است. به مانند این که ببینید تمام کفری که در این دنیا در بالای این زمین به وجود می آید، سبب همین بجا آمدن یا سبب به وجود آمدن همین کفر این نابود شدن همین شرط است. یا بعضی این شرط از انسان نابود می شود، انسان کافر می شود، یا که تمام این 7 شرط را انسان از خودش دور می کند،
کافر می شود. ببینید تمام کفری که در روی دنیا وجود دارد سببش در ترک شرطی کلمت التوحید است. ترک 7 گانه یک بار، همه اش در یک حالت یا که یکی از این شرط ها. تمام کفر تعلق به ترک شرط های 7 گانه دارد. هر دومین مثالی که می آورم این است که هر کسی که به همین 7 گانه شرط 7 گانه جاهل باشد، یعنی تماما بیخبر باشد، باید داند که به حقیقت اسلام، به حقیقت دین الله تعالی و از حقیقت این که الله از بندهش چی میخواهد جاهل است و بیخبر است. در حقیقت همین طور است. وقتی که انسان این 7 شرط را میپرتد، حقیقت اسلام، حقیقت دین و حقیقت خواست الله سبحانه و تعالی تماما بیخبر است. برای همین است که مردمی که از این شرط ها بیخبرند وقتی که نظر میکنیم نه حقیقت اسلام را میفهمند، نه مقصد اسلام را، نه مقصد دین را، نه قائل و احترام به قرآن و سنت دارند، نه قائل و احترام به علما دارند. هیچ ارزش در نزد اونها ارزشمند نیست و به هیچ ارزش قائل نیستند. و یک قاعده دارند دل پاک باشد شد. اعوذ بالله من ذلک. این سخن جهمیه است که ما به این سخن رد زدیم. و سومین مثالی که می آوریم برای اهمیت شرط لا اله الا الله کلمت التوحید این است که علما میگن هر کسی که از همین شرط 7 گانه یکی اش را قصداً ترک بکند یا که جاهل باشد که سبب جهلش اعراض باشد، تقصیر باشد، تفریط باشد، در این حالت از ملت اسلام خارج شده است. پس البته این اهمیت این شرط های 7 گانه را بیان میکند. در حقیقت اگر یکی از این شرط را شما ترک بکنید از اسلام برید، این چی را دلالت میکند؟ دلالت میکند که این شرط های بینهایت مهم است و ضرور است. باید مسلمان داند، هر یک زن و مرد که به بلاغت رسیده است باید داند. و مهمیت این 7 گانه را با مثال پنجم ما بیان میکند که یگان بنده داخل جنت نمی شود مگرم با همین انجام دادن شرط های 7 گانه کلمت التوحید. همان وقت انسان به جنت داخل می شود که انمین شرط های 7 گانه را بجا بیاورد. البته این هم دلالت می کند که این شرط های 7 گانه به نهایت اهمیت، درجه و مکانت بزرگی را دارد. و مثال پنجم ما این است که وقتی که نظر میکنیم امروز در این زمان حاضر به نهایت اختلاف در بالای این شرط های 7 گانه شده است و کسانی میخواهند که این شرط 7 گانه را، این شرط های 7 گانه را یک چیزی ناچیز یا یک چیزی نادرکار به مردم بیان بکنند و مردم را از این شرط ها بیخبر سازند، به مانند مرتدها، منافقها، مبتدعه و فاسقها. این 4 فرقه میخواهد و این 4 نمود گروه ها میخواهد که بگوید که این شرط های 7 گانه هیچ اهمیتی ندارد. و البته بار دیگر بعد از این ما میفهمیم که در حقیقت این شرط های 7 گانه شرط های بینهایت ضرور است، زیرا فقط این شرط ها را منافقان و مرتدان و کافران قبول نمی کنند، اما مؤمن حقیقی به جان و دل به جا می آورد. و این روز البته مرجئه ها نیز به نهایت کوشش میکنند، خصوصا در همین عصر ما حاضر، در همین زمان ما، زمان فتنه، سبحان الله، زمان عصر مرجئه که این در حقیقت این عصر مرجئه شده است. مرجئه ها به نهایت کوشش میکنند با صحبت کردن، با محاضره ها، با تألیف کتاب ها که همین شرط 7 گانه لا اله الا الله را رد بکنند، نابود بکنند. در حقیقت میبینید امروز جهمیه ها، مرجعه ها، اینچنین اشاعری و ماتریدی که مرجعه قسمی از قسمهای مرجعه هست، همه اینها کوشش میکند که این شرط ها را نابود بکند.
زیرا این شرط ها مخالف مرجئه هست. این شرط ها مخالف مرجئه هست. علیه من الله ما استيقن. پس برادران و خواهران عزیز، بارک الله فیکم، به این صحبتمان ان شاء الله به شما بیان گشت که شرط های هفتگانه به نهایت شرط های ضرور است و نه فقط به کلمه توحید و به شهادتین، بلکه به اصلی اسلام و ایمان تعلق دارد و این چنین تعلق به قبول شوی عمل دارد. پس بیایید از الله سبحانه و تعالی طلب می نماییم که به ما توفیق بدهد تا این شرط های هفتگانه را تعلیم بگیریم، بیاموزیم و مهم این که عمل نماییم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. و در باقی مانده حلقه ها فرق شرط و رکن و این چنین دلیل ها برای در حقیقت همین شرط از قرآن و سنت بودنش ذکر کرده می شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.